برای همه ما پیش اومده که موقع چت کلی سوء تفاهم شده. مثلا منظورمون یه چیزه ولی برداشت طرف یه چیز دیگه. گاهی هم برعکسش شده. حالا برای اینکه از این موضوع راحت شیم معمولا از انواع استیکرها استفاده میکنیم. الان دیگه انقدر استیکر در اومده که تقریبا هر احساسی یه شکلی داره. حتی با اسم خودت هم استیکر هست. بعضی هم حتی متحرکن. میدونستی پدر مادر این استیکرها همین ایموجی های ساده هستن؟ میدونی ایموجی ها رو کی ساخته یا از چه زمانی استفاده میشه؟ مثل همیشه دکمه سابسکرایب رو بزن تا ببینیم جریان ایموجی ها از کجا در اومده. مرسی. حالا بزن بریم. من آریو از کانال ویزدم. همه ما هر روز از این شکلک ها استفاده میکنیم. به اینا میگن ایموجی. روز 17 جولای روز جهانی ایموجیه. امروز به این بهانه میخوام ببینم اصل داستان ایموجی چیه. اینایی که میبینی اولین شکلکایی بودن که توی مجله آمریکایی تو سال 1881 چاپ شدن، یعنی 140 سال پیش. البته اینا رو نمیتونی ایموجی به حساب بیاری چون اون موقع اصلا موبایلی نبوده، اما همیشه طرح‌های ابتدایی میتونه به نسل‌های بعدی ایده بده. با گذشت زمان و گسترش فناوری دیجیتال کم کم شکلک‌های اولیه با استفاده از پرانتز، نقطه و خط تیره تو مکالمات شروع شد. اینجوری حس و حال تو متن بیشتر معلوم میشد. اینو برای اولین بار به وسیله یه استاد دانشگاه به نام اسکات فالمن تو دانشگاه کارنگی ملون تو سال 1982 ثبت شدن. این شکلک‌ها خیلی سریع تو مکاتبات الکترونیکی با استقبال خوبی مواجه شدن و به همه جا سرایت کردن. حتی ما تو ایران هم ازشون استفاده می‌کردیم. بعدها از این شکل‌ها بیشتر هم شد که احساسات بیشتری رو نشون میدادن. سالها بعد، یعنی تو سال 1997، یه جوون فرانسوی به اسم نیکولاس لوفرانی اولین شکلک‌های خندان رو تولید و ثبت کرد. تو این زمان دستگاه‌ها اینقدر پیشرفت نکرده بودن تا چیزای گرافیکی رو خوب نشون بدن. ضمن اینکه هر شرکتی میخواست از این شکلک‌ها استفاده کنه باید حق کپی رایت میداد. البته بعدها شرکت‌ها از طرح‌های لوفرانی استفاده کردن، ولی اون روزا مردم هنوز با همون ترکیب علامت‌ها راحت بودن. با پیشرفت گرافیکی دستگاه‌ها و مانیتورهای رنگی تو سال 1999 یه هنرمند ژاپنی به نام شیگتاکا کوریتا اولین سری ایموجی‌ها رو طراحی کرد که برای اون موقع کامل‌ترین بودن. این کار برای این بود که به جای نوشتن یه جمله فقط از یه شکل استفاده بشه. از همینجا هم اسم ایموجی به خودش گرفت، چون کلمه ایموجی ژاپنی و معنیش میشه شکلک. اگه جدا جدا بخوایم معنی کنیم، ای به معنی تصویر، مو به معنی نوشتن و جی به معنی شخصیته. میشه گفت این ایموجی ها مثل خط مصری قدیم یا حتی علامت های راهنمای رانندگی بودن. مثلا تو وقتی یه علامت رو میبینی کامل درکش میکنی. ایده کوریتا چنان تو ژاپن سر صدا کرد که بقیه شرکت هم سریع ازش تقلید کردن. در حالی که تو ژاپن تو رقابت برای تولید ایموجی های جدید بودن، شرکت های غربی تقریبا تو خواب بودن. حدوداً یه دهه طول کشید تا بفهمن جریان چیه. بعد از اون شرکت‌هایی مثل اپل و گوگل هم به تکاپو افتادن تا با کیبورد مخصوص خودشون از ایموجی‌ها استفاده کنن. از این به بعد بود که کم کم شرکت‌ها شروع کردن به درست کردن ایموجی‌های مخصوص به خودشون. البته سایز ایموجی‌های اولیه 12x12 پیکسل بود. خیلی ابتدایی طراحی می‌شد و مربع بود. واسه همین کیفیت خوبی هم نداشتن، ولی مفهومو میرسوندن. بعدها هم کیفیت و هم تعداد اونا خیلی بیشتر شد. ولی هر شرکت ایموجی خودشو داشت. کم کم با فشار شرکت‌ها سازمان یونیکود تو سال 2010 تصمیم به استانداردسازی برای ایموجی‌ها گرفت. این سازمان کارش اینه که یه استانداردی برای کدنویسی شرکت‌ها به وجود بیاره. چون مثلا برای رنگین پوستا هیچ ایموجی وجود نداشت. یا کاراکترهای نشان دهنده مشاغل همه مرد بودن. تازه تو ایموجی‌های اولیه غذاها همه ژاپنی بودن و به درد فرهنگ‌های دیگه نمیخوردن. همین الان هم ایموجی قرمه سبزی یا فسنجون نداریم. من نمیدونم مسئولین چرا رسیدگی نمیکنن. همین باعث شد 722 تا ایموجی تو همون سال 2010 تو سیستم عامل اندروید و iOS به عنوان استاندارد بیرون بیاد. تو این زمان تا حدودی ایموجی‌ها تو دستگاه مختلف هماهنگ‌تر شدن.
اما هنوزم برای مثال ایموجی های اپل با اندروید یه فرقای کوچولویی دارن. تا امروزم روی هم رفته نزدیک 3000 تا ایموجی تولید شده. ماجرای ایموجی درس مهمی به ما میده، اینکه چقدر رابطه بین انسان‌ها مهمه که این همه سال آدم‌ها از فرهنگ‌ها و زبان‌های مختلف کار کردن تا یه چیز کوچولو که شاید بی اهمیت هم به نظر بیاد رو بسازن. حالا میدونی بیشترین ایموجی که استفاده شده کدومه؟ همین خنده‌ای که اشکش در اومده. هر روزم همینو برای دوستامون میفرستیم. با حدود 2 میلیارد سن محبوب ترین ایموجیه. الان دیگه برای ما همین ایموجی ها هم کافی نیستن و کلی استیکر هم تو گوشیمون داریم. اما هر کدوم از ما بعضی از ایموجی ها رو بیشتر از همه دوست داریم. حالا خود کوریتا ایموجی قلب رو از همه بیشتر دوست داره. تو کدوم ایموجی رو از همه بیشتر دوست داری؟ تو کامنت ها برام بذار.